باز شروع شد. قرار بود توی ویدیوی امروز براتون راجع به بهترین گیم‌های انیمه صحبت بکنم، ولی خب حدس بزنید چی؟ وزارت برق اومد و برق‌های اهواز رو قطع کرد. من مجبور شدم زیست شناسی بخونم. معلومه که این بهتر نمیشه. شما الان احتمالاً یا نمیدونین یا یادتون نیست که یه زمانی هر انیمیشنی معروف میشد بر اساس همون میومدن یه بازی برای تبلیغات بیشتر و فرو کردن تو پاچه ملت و در نهایت کسب درآمد بیشتر تولید میکردن. مثلا یادم شرک بازی داشت، ماداگاسکار بازی داشت، ریو بازی داشت. بعضیشون خوب در میومدن ولی اکثرا آشغال بودن. اما این جریان بعداً جمع شد و اومدن و بر اساس بازی‌ها انیمیشن شروع کردن درست کردن. اما تنها سبکی از بازی‌های ویدیویی که همون سنت قدیمی رو ادامه داد گیم‌های انیمه‌ای بود که میومدن بر اساس انیمه‌ها یک سری گیم درست میکردن که 90% آشغال بودن، اما بینشون گاهن از دستشون در میرفت و گیم‌های خوبی تولید میکردن که چه فن‌های انیمه و چه فن‌های ویدیو گیم میتونن ازشون لذت ببرن. و توی این ویدیو قراره چند تاشون رو بهتون معرفی بکنم. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببرید. بذارید خیلی منتظرتون نذارم و برم سراغ یکی از پرطرفدارترین انیمه هایی که حتی کسایی که انیمه نگاه نمی‌کنن دوستش دارن، یعنی اتک آن تایتان. بر اساس انیمه اتک آن تایتان تا الان 2-3 تا گیم اومده که دقیقاً اسم انیمهشون رو دارن، یعنی اتک آن تایتان. ببینید من این بازی‌ها رو بازی کردم خودم. گیم پلی خیلی ایراد داره، یعنی چیزی که اذیتتون میکنه گیم پلیه. درسته بازی شاید اگر فن انیمه باشید بهتون حال بده و اصلا قوطه ور شدن توی اون دنیا در برابر تایتان ها یا حتی در نقش خود تایتان ها میتونه براتون لذت بخش و جالب باشه، اما اون گیم پلی میتونه یه ذره اذیتتون کنه. گرافیک بازی اوکیه و داستان هم داره داستان انیمه رو براتون تعریف میکنه. خیلی انتظار چیز متفاوتی نداشته باشین. میگم کلا بازی انیمه‌ای برای پول چاپیدن از شما درست میشن، اما این گیم اتک آن تایتان یه گیم 6 از 10 بدک نیست. اگر خیلی فن اتکید بازیش بکنید خوش میگذره، اگر اونقدر فنش نیستید بازی بکنید بهتون خوش نمیگذره. ناروتو شیپودن طوفان فوق‌العاده نینجا 1 2 3 4 التیمیت باندل، التیمیت کالکشن، تریلوجی، جنریشن، هزار تا نسخه دیگه. ببینید اومدن یه بازی فایتینگ باحال بر اساس ناروتو درست کردن به نام ناروتو شیپودن التیمیت نینجا استورم. یکش خوب بود، 2 3 4 رو ساختن، بعد 1 2 3 رو تریلوجی کردن، بعد 1 تا 4 رو یه باندل دیگه کردن، بعد 4 رو بروتو رو یه باندل دیگه. یعنی قشنگ عین سگ فقط دزدی کردن بر اساس این بازی. عملا گرافیک نسخه 1 تا 4 هیچ فرقی با هم دیگه نداره. جنریشن و اون نیمدم 2 تا رولوشن و نیمدم 2 تا نسخه مسخره دیگه هم همونه، تریلوژی هم همونه. اصلا دزدی من. ولی گرافیک و گیم پلی گیم خوبه و تنها تفاوتی که از نسخه به نسخه این سری انجام داده اینه که تعداد کاراکترها و مثلا لباساشون، محیطهاشون رو تغییر داده و بازی بر اساس ایراهای داستانی مختلف توی سری ناروتو ساخته شده. مثلا قسمت سوم رو شاید فوتیجش دیده باشین که مثلا مبارزه با اون روباه 9 تومه. من خودم ناروتو کامل ندیدم، من که مانگاش هم دارم، باحالم هست، انیمه کولیه. اتفاقا ناروتو شیپودن التیمیت نینجا استورم چه قسمش طولانیه. قسمت 4 هم بازی کردم، خیلی بازی باحالی بود، به من گیمر خیلی حال داد. گیم پلی بازی ساده و لذت بخش بود، بخش داستانیش نسبتا طولانی بود ولی خب یه بخش مهمی از انیمه است، یعنی همین چی براتون اگه انیمه رو ندیدین اسپویل میشه. مثلا من فهمیدم کاکاشی چرا اون دختر رو نمیدونم چیکار کرده، قلبش ترکیده، نمیدونم فهمیدم ناروتو پسره چی بود اسمش، ساسوکه با هم یه دعوا میکنن، نمیدونم مرد چی بود ادیتا خفن ازش میزدن، اوچیها مادارا، درست گفتم؟ مثلا اون شناخته باحال بود. من حال کردم به عنوان کسی که اونقدر انیمه فن نیستم، بعضیا رو میبینم حال کردم. یعنی بهترین گیم انیمه شاید همین ناروتو شیپودن باشه. برید هر نسخه هم بازی کنید اونقدر فرقی نداره. حالا اگه خواستید یه ذره هزینه بکنید تریلوژی رو بازی بکنید که مثلا بازی بیشتر باشه یا باندلی که کل گیم‌ها رو داشته باشه. شاید تنها گیم انیمه خوبی که قراره داخل این ویدیو اسمشو بشنوید دیمن اسلایر باشه، چون این گیم واقعا گیم خوب و درستیه. یعنی ببینید بازیش مثل ناروتوه، یعنی داستانی که نشون میده و شما رد میکنید همون داستان انیمه است.
کرکترها همون کرکترهای انیمه، چیزی اضافه از انیمه قرار نیست ببینید. اما این دفعه واقعا خوبش. درسته که اینا هم باز دارن مثل همون ناروتو شیپودن هی آب میکنن توش نسخه‌های مختلف با بخش‌های مختلف از داستان بازی برای دزدی بیشتر میدن، اما گیم پلی خیلی روون و خوبه. گرافیک بازی خیلی قشنگه، اصلا لذت میبری که کرکترها استفاده میکنی و مثلا اون کارهای عجیب غریبشون میکنن، انگار قشنگ انیمه رو برات گیم کردن. برخلاف ناروتو که قشنگ میبینی که انیمیشن سازی شده، قشنگ داخل گیم دیمن اسلایر میبینی که انگار انیمه رو متحرک کردن به صورت گیم و خیلی خوبه، خیلی باحاله. این گیم رو بازی بکنید اگر که فن انیمه هستید و میدونم فنای دیمن اسلایر هم زیادن، خوش میگذره بهتون. آیا از فیفا خسته شده اید؟ مسلما کسی که فن فیفا یا همون اف سی جدید باشه از فیفا یا اف سی خسته نمیشه، چون مسلما یه فوتبال فن تعصبیه. ولی الان اگر میخواید یک ذره به اون فوتبال بازی کردنتون تنفر بدین، باید برین گیم کاپیتان سوباسا رو بازی بکنید. بعد از اینکه اومدن سوباسا ریمسترش کردن خود انیمه‌شو، اومدن یه گیم هم بر اساس همون سوباسا دادن که گیمش باحاله. به نظرم همین حد کافیه. فوتبال دوست داری، انیمه دوست داری یا گیم دوست داری، در هر کدوم از این سه حالت با گیم حال میکنی. ولی فکر نکنید که قرار مدت زمان خیلی طولانی بشینید پای بازی و قشنگ اینجور باشه که عجب گیمیه پسر یس. نه، قرار نیست همچین حسی بهتون بده. صرفا یه گیم اوکیه که وقتتون رو باش بگذرونین. اون چیزای عجیب غریب و اگزاجریتد خود سوباسا هم داره، فان، باحال، در همین حد. چند بهش بدیم؟ 7 از 10. اینم از 4 تا گیم انیمه‌ای که قراره داخل این ویدیو بهتون معرفیش کنم. این گیم‌ها رو من خودم بازیشون کردم و قشنگ نظر شخصی خودم رو بابتشون دادم. گیم‌های خیلی زیادی بر اساس انیمه درست شدن، از سورد آرت آنلاین تا نمیدونم دث نوت و کلی گیم دیگه که من اونها رو هنوز نرسیدم بازی بکنم و احتمالاً این ویدیو قراره ادامه دار باشه و من راجع به اونها هم براتون صحبت بکنم. در کل این گیم‌هایی که توی این ویدیو معرفی کردم باحالن، خیلی انتظار زیادی ازشون نداشته باشین. اگر انیمه فنید خیلی بهتون خوش میگذره، اما اگر فن گیمید چی بهتون بگم، گیم های اوکی ان دیگه، برای چاپیدن اینا درست شدن. صرفا اون دیمن اسلایر مثلا ناروتو خوب ازشون در اومده، مثلا اتک خیلی گیم پلیش مشکل داره. مرسی از اینکه ویدیو رو تماشا کردین و امیدوارم از این ویدیو هم مثل دیگر ویدیوهای من لذت برده باشید. من سمز هستم و توی کانالم در رابطه با بازی‌های ویدیویی محتوا تولید میکنم. پس اگه لذت بردید به کانالم سابسکرایب کنید و ویدیوهای بقیه ویدیوهای منم ببینید. همونطور که گفتم کسی که ساب نکنه گیه. ساب کن. ویدیوهای دیگه هم ببین جالبه.